شعر تحت عنوان غروب بامیان اهدا شده با مجسمه بودا در 50 سال تقریبا قبل. ای شام به زبانی شبهای بامیان، ای شام به زبانی شبهای بامیان، کاهست از کرانه اقصای آسمان، با نرمی و شکیب لغزیده می کشی یک پرده سیاه بر این مرز باستان. در شوکت غروب تو راز نهفتند، از کشتگان عشق که چیزی نگفتند، چشم گشادند و در آتش فتادند، دریا ندیدند و دوری را نسفتند، یک بروسنا گرفته ز عالم گسستند. ای موج تیره اندک آهسته تر خرام، کنس و غروب تیغ کشیده است از نیام، در واپسی نفس از تیرهای مهر بر کنبه های ابر چکیده از خون شام. در بارگاه حضرت سلطان آفتاب هرگز ندیده اند شام چنین ملون و سحر چنین تمام، چون رنگ باده ها با تباین میان جام. نه ندیده اند غروب با این جلال، نه ندیده اند غروب با این جمال، ابر با این شکوه و نشسته با این جلال. رنگ افق چه کاسه خون است یا شراب، یا اخگر با دامن گردون ز آفتاب، یا چون نگین سرخ بر مخمل کبود، یا آتش که جنگلی هستی کند خراب. آهسته از کرانه مشرق شب سیاه سر می کشد چو پیکر افریت از گناه، وان سوی آفتاب از پشت کوه‌ها بر بامیان می‌فگند آخرین نگاه. با نغمه لطیف نسیم شبانگهی، با نغمه لطیف نسیم شبانگهی، یک آرمان مرده نموده است همراهی. شاید با زیر خاک شهزاده شهید، از دل کشیده حسرت تاج شهنشهی. در وادی بوتان نه گلی هست و نه مولی، نه آسوکی، نه تار ربابی، نه بلبلی، نه ساقی جنون زده، نه مست بی سره، نه ساقی جنون زده، نه مست بی سره، نه داغ لاله، نه شکنهای سنبولی. آشوبگاه بلبله خاموش و بی صدا، نه نقش کاروان و نه هنگامه درا، نه دخت چنگ زن در کوشک امیر، نه ورد عابد به نیایشگاه خدا. مرغ به پای هیکل بودا نواگر است، مرغ به پای هیکل بودا نواگر است، گویز به زبانی عالم پیامبر است. کین زورق سته این کشتی حیات، بر مانکای غارت و عشق شناور است.